خب ما چند تا کلیپ ازتون دیده بودم بابت همین شما گفتین که باطل اجتهاد، درسته؟ درسته بله. خب ما الان همین احکام ریز و درشتمون از کجا باید پیدا کنیم؟ ببین اجتهاد یعنی اجتهاد استنباط، یعنی یک چیزی که اهل بیت علیهم السلام نگفته اند اون را ما در بیاریم. خب اون چیزی که نگفته شما از کجا در میاری؟ از کجا در میاری؟ یعنی چیزی خب اونا نگفتن، این مجتهدین یک چیزای درست میکنن. آره اگر یک چیز گفته اهل بیت علیهم السلام خب اون روایتش موجوده، او اجتهاد نیست. او اجتهاد نیست، یک روایت حدیث آمده که شما در شکیات نماز فلان ما که علم نداریم از آره پیدا کنیم. حالا گوش میکنید، حالا گوش کن دیگه. شما که علم نداری، حالا من آره شما که علم نداری اونم جواب میدم. خب یک چیزی که اگه اهل بیت علیهم السلام نگفته شما بگید من اجتهاد کردم در آوردم، یعنی لعنت خدا بر شما که شما اهل بیت علیهم السلام نگفته، شما از کجا در آورد؟ اگر اهل بیت علیهم السلام گفته، روایت حدیثش موجوده، خب اون رو فارسی ترجمه کن، مردم میفهمن. مردم میفهمند. شما بگو که اهل بیت علیهم السلام این مطلب را گفته. خب حالا مردم چیکار بکنن؟ کسانی که علم ندارن، ببین شما که کسانی که علم ندارن اونا فتاوای مراجع هم نمیتونن بخونن. شما فکر میکنید فتواهای مراجع به زبان فارسیه؟ نه، فتواهای اونا به زبان عربیه. چقدر مردم که میتونن فتواهای سیستانی را به زبان عربی بخونن؟ هیچ کی نمیتونه. هیچ کی. در افغانستان، ایران، غیر از آخوندا هم همگیش نمیتونه بخونن چون عربیش سخته. خب اونا یک عده خاصی ان که میتونن بخونن. بقیه مردم چیکار میکنن؟ خب توضیح المسائل فارسی نوشته شده یا از علما میپرسن، اونا براشون توضیح میدن. خب همچنین بله اگر احادیث به زبان فارسی ترجمه شده هم به زبان فارسی ترجمه شده. شما کتاب لوامع صاحب قرانی را ببینید، اونجا به زبان فارسی علامه بزرگوار محمد تقی مجلسی چه خوب توضیح داده. اونا رو بخوانید، عمل بکنید. خب اگر یک وقتی آدم بی سواده، خب اون وقت چیکار میکنه؟ اون وقت از یک عالمی میپرسد که یا جناب عالم اینجا اهل بیت علیهم السلام در این مسئله چی گفتند؟ خب او باید وظیفه عالمه که کلام اهل بیت علیهم السلام را به مردم بیان بکند. اما فعلا بدبختی اینه که علما خودشان دشمن اهل بیت علیهم السلام و احادیث اهل بیت علیهم السلام شدن. مراجع اینا میگن نه کلام اهل بیت علیهم السلام را نقل نکنید که اخباری میشوید. ببینید این درد اینجا است که امروز اگر آخوندا، علما، روحانیت اینا کلام اهل بیت علیهم السلام را نه بلدند و نه شوقی دارند که به مردم اینا برسانند و سیستم حوزوی اینا طوریه که اگر کسی کلام اهل بیت علیهم السلام را به مردم برسانند او را به عنوان یک انسان منحرف، اخباری، انسان بی سواد، نادان، نوکر استکبار معرفی میکنند. دیگر این خیانت آخونده است. این دین خدا چیه؟ دین خدا یعنی پیروی از 12 امام علیهم السلام. حرفای اونا را یاد گرفتن، به اونا عمل کردن. تمام مردم نمیتوانند روایات را بخوانند، قطعا درسته. این وظیفه آخونده علماست که احادیث را شرح بدهند، به زبان فارسی برای مردم بیان بکنند و علمای گذشته انجام دادن. بسیاری از مسائل را شما میتونید در کتاب شریف لوامع صاحب قرانی محمد تقی مجلسی رحمه الله پیدا کنید. خب درست شد آقای حسنی؟ خب نه، ما که نگاه کنیم، ما که مراجع تقلید خب همه‌شون ما قبول نداریم شخصا خودم. خب بعضیشون هست مثلا استثناء قائل شدم برای اونا. بعد ارزم به حضور شما که میگی که کلا مثلا اونا همشون بدن مراجع از یک سر. شما مثلا بگید ما مثلا محدثین اهل سنت بعضیشون خوبن، نه همه‌شون بدن، همه‌شون منحرف. مرجع از یک سر، از مرجعیت اصلا مرجعیت یعنی از بیخ باطله. هر کس که مرجع شد باطله. بعضیشون خب هست که مثلا جان صحبت کن آقای حسنی. صحبت نکن. میگم بعضی هست، بعضی از این آخوندا هست که خب واقعا احادیث اهل بیت هم میگن دشمنای اهل بیت. ما که ندیدیم تا حالا. شما که پیدا کردی به ما نشان بده که اون مرجع تقلید باشه، احادیث اهل بیت علیهم السلام رو بیان کنه. دور برم الحمدلله هستن. خب ولی خب نه هیچ کدام از مراجع نیست که حدیث اهل بیت علیهم السلام رو برای مردم بیان کنه. هیچ کدامش نیست. این اشتباه میگی. ما اینا رو به عنوان نگاه خودم شخصا آقای اللهی، ما اینا رو حجت قرار نمیدم. حرف اینا رو ما فقط میگیم 14 معصوم درسته، ولی اینا رو ما میگیم به عنوان یک عالم قبول داریم. ما فقط احکام از اینا ببین اعتقاداتی که ما دیگر تقلید 100% از اهل بیت ما میگیریم. شما از اهل بیت، شما وقتی که از مرجع میگیرید او حدیث برای شما نمیگه و فتوای خودم میگه. نه مرجع فقط احکام ما میگیریم آقای اللهی. اما احکام دیگر مسائل حلال و حرام. شما امام جعفر صادق علیه السلام چی گناه کرد که با کلام او عمل نمیکنی؟ می از مراجع میگیره. خب ما خبر نداریم که تمام، یعنی حضرت امام صادق علیه السلام همه احکام گفته توی یک کتابی چیزی ما خبر نداریم. اون چیز را که اهل بیت علیهم السلام نگفته و اصلا دین نیست.
دین فقط همانه که اهل بیت علیهم السلام گفته. یک چیز حالا شما فرض بکنید که اهل بیت علیهم السلام نگفته، اون نوش جان او حلاله. اون چیزایی را که اهل بیت علیهم السلام گفته فقط همونا رو شما باید عمل بکنید، چیز دیگر نه. خب این آخوندا، این لامذهبا، این مراجع لامذهبی بدین کافر، اینا میگن که شما نه، شما بیا حلال حرام، حلال تمام چیز حلال و حرام. آخر تمام اعمال ما یا حلال یا حرام، یعنی تمام اعمال شما کار به اهل بیت علیهم السلام نداری. شما چی انجام بدی، چی انجام ندی، چی گونه انجام بدی، تمام این را باید از کی بگیری؟ از آخوند بگیری. بعد واسه امام علیه السلام مثلا کار نداری، بعد اون وقت میگه ما اهل بیت علیهم پیرو اهل بیت علیهم السلام. عجب پیروی، عجب پیروی. او رو اصلا با او کاری نداری، پیروی او هستی. شما نه، شما پیروی مراجع هستی. شما بله اگر میخوای شیعه اهل بیت علیهم السلام باشی، شما باید با کلام اهل بیت علیهم السلام عمل بکنی. درسته؟ جان برادر. خب حرام و حلال که آقای اللهیاری مشخصه دیگه. او که اینا که نمیتونه از پیش خودشان بیان بگه که فلان چیز حرامه. الله از پیش خود درست میکنه. از پیش خود با خدا درست میکنن. با خدا از پیش خود اینقدر درست میکنن که تا که دلت بخواد. تا که دلت اینا اصلا اگر نبود میامد اینجا با من مناظره میکردن. اگر این حرف دروغ، گوش کن برادر من. ببین برادر، گوش کن آقای حسنی. اگر من این حرف را دروغ میگم که مرجع، ببین مرجعیت من چی میگم؟ میگم کفر. مرجع این حرف کوچیکیه. شیعیان الان مراجعشان یعنی امام اصلیشان مراجعشان دیگه. سیستانی یعنی امام اصلی، شیعه مراجع یعنی یک بت مقدس. من میگم مرجعیت کفره. خب اگر این حرف من دلیل نداشت، شما فکر میکنید آخوندا من را ول میکردن؟ اینجا صف میبستن که اللهیاری تو اشتباه گفتی، بیا مناظره بکنیم. این دلیل با کدام دلیل گفتی؟ خب چرا نمیاین؟ این که من میگم اینا از پیش خود درست میکنن. خب اینا چرا نمیان که بگن که الله اینا که من پشت پرده که نمیگم که در یک اتاق پنهانی گفتم کسی خبر نداره. اینا که من علنا چندین ساله میگویم. این حوزه ها اینا پر از روحانی، پر از آخونده. اینا چرا نمیان مناظره بکنن؟ خب چون حرف من حقه. اینا به دروغ مشهور کردن که مراجع نایب امامن علیهم السلام. اصلا نایب امام علیه السلام این دلیل نه، دروغه. مراجع مثلا این واجبه، باید مرجع تقلید، این همش دروغ کفره. یا این که مراجع از پیش خود فتوا درست نمیکنن. در هر مرحله اینا اینقدر بیشرم و بی‌حیان. یعنی روحانیت شیعه بسیار شکست خورده، بسیار یک روحانیت بی سواد، بسیار یک روحانیت دور از خدا و بسیار یک روحانیت منحرف. حالا ببین در ایران آخوند خیلی زیاده، در خارج هم آخوند خیلی زیاده، در افغانستان هم آخوند خیلی زیاده. اگر حرف من اشتباهه بسم الله بفرمایید. کی با هم بشینیم صحبت بکنیم، با دلیل صحبت بکنیم. چرا نمیان؟ دلیلش اینه که حرف من حقه. توجه شدی جانم؟ درسته.